هستن.
زیر اثرات Abad, kifayet, kifayet. خدا بره تیشرت فقط 28 سمنو هم بده اینا رو تست کن سمنی هم بده اینا رو تست کن جناب بود کجا بکشه؟ به مجید بگو قشنگ بکشه سمنو هم بده اینا رو تست کن سمنو هم بده اینا رو تست کن راجیت دار شکلی هست سمنی هم بده هر بردیاری بفرم خانم بابا کجا داری میری به دانشگاه سمنو بخره خدا ما رو بکشه